به جرئت میتونم بهتون بگم اینو هیچ کس به شما نمیگه. 2 تا کد معرفی میکنم، نجات دهنده گوشی سامسونگ شماست که دومی از اولی هم مهمتره. تشریف بیار اینجا. ستاره مربع 99 20 مربع رو که بگیری از بالا گزینه 4 رو بزن. خب اوکی، حالا بیا پایین، از پایین گزینه 4 میشه باتری ریست. اینو که زدی گوشی رو یک بار خاموش روشن کن. اولی برای پاک شدن حافظه پنهان گوشی شماست، دومی ریست باتری شماست که باتری به حالت اول برگرده. حالا تشریف بیار گزینه دوم. خب ستاره مربع 2663 مربع رو که بزنید، این گزینه رفرش وایفا رو بزن، گوشی یک بار خاموش روشن میشه. ببینید سرعت تاچ گوشی شما چقدر فرق میکنه. اگه دوست داشتی و خوشت اومد بره. خیلی مخلصی.